سلام آقا یوسف. خوبی؟ حالت خوبه؟ سلامتی. کجا تشریف بری؟ اینه برای زنگ عیزه هم من خرید فروش ساختمونه. خب این منطقه تا بریم باش صحبت کنیم اشناسم شد. قبلا از ای زمین خریم سی راضیه. بریم باش صحبت کنیم اینم ساختمون چیزی سراغ داره که باش بخریم. شورت. آدرس که به ما داد فکر کنم این در بود، در قرمز. در قرمز؟ احتمال زیاد. این در قرمز بود. احتمالاً داخل یکی باید ساختمونه ده. تماس باشی رو کنید. تمام داخل. ممنون تشکر. سی موضوع مزاحمت جان. اون ساختمون چیزی سراغ داشتی یا نه؟ ساختمون نیاز داری؟ زمینه که یا ساختمون؟ نه ساختمون. ساختمون. خیلی نزدیک خیابون بوده. لا یه جا خوبی بوده که نوسازی خیلی یا نیمه کاره خیلی تکمیل خیلی. زنی که معلوم زیاد داریم. ما کارمون ساخت سازیم. حالا یه چند تا شیبو ببینیم شرایطش برنامه‌ش. این روبروی این نوسازه. داره کارش انجام میدیم. پدر چی خره؟ نه اینو نمیخوام. نزدیک جاده و ساختمون مسکونی خوام. سی تجاری. نه. ساختمون خود. هم تجاری هم مسکونی. یه قیمت بالا ده به خیابون هستی قیمت ها بالا یه خونه هست یه خونه چطوره؟ یه خونه نبینیم؟ تا 500 تومانی کن. خیابون هستی زیاد میام چقدر بگیریم؟ این ساختمون چقدر میده؟ این ساختمون بازم اندوکوری هم بازم داره بخور این بالا 1 میلیون اوه خیلی گیرونی گفت. این بالا 1 میلیون لب جاده اصلیه این ساختمونه؟ ساختمون لب جاده اصلیه هم رو مغازه بود من بیاد بسم حسه پشتش هم حسه این خونه هم حسه بالاخره این خیابون خونه اصلیه این خونه بزرگه حیرت شو به همه خواهم بفروشن؟ این منطقه آرومی نیست منطقه ناآرومه خاطر همین درگیری به چی خواهم بفروشن؟ خواهم بفروشن برم قیمت زیادی کن قیمت همین قیمت جاده اصلیه همین ولی خواهد هسته بیرون از جاده اصلی نزدیک زمینه کشاورزی نزدیک کوه اونا به درد تیخاره برونی الان ماشین هستی بعدا نمی رسونم طلبات هستی بزنی اگه جایی وقت داری مزاحمت نیستم بتا سلام خوبی؟ ممنون دست درد نکنید
لب خیابون اصلی قیمتاش بالاه. چرا؟ چون که لب خیابون اصلی هم تجاریه هم مسکونیه. این همین ساختمون هم مسکونی خام به درد خاره. ولی خود قیمتش بالاه. قیمتش بالاه. ما حقیقتا یه تکی بدهکار همین ماشینم درست. بعد میخوام یه ساختمون در حد 400 تومن 500 تومن داشته بودم که بتونم این ساختمون هم هست. به درد قیمتش چنده حدود؟ یا همین قیمت‌های همین حدودای رنج قیمتش داده اصلیه. خب نزدیک این دن به شرکت گازه. این آپشناش داره. کدوم مسیر بره؟ این مسیر. مسیریو حالا اول این مسیر بود بهتره. این مسیر خود این مسیر هم هست. این مسیر هم که دو تا راضی نخشنوسی که زمین دیدیش قسطی اون اونجا اتفاقا یه ساختمون همونجا داری. یه ساختمون همون مسیر داری؟ همونجا اصلا کلا یه ساختمون همون قسمته. خب باشه الان چند تا نشون بده. الان اون ساختمون هم یه سری چیزنیم. این ساختمون هم هست هم ولچرد رفته به خاطر همین درگیری هم خالی شده. اگه به درد تو خوره ساختمون هم همینجا. کدوم؟ همینجا این ساختمون یو این به درد تو خوره. یه لحظه ببینیمش. حالا طبقه جاش بریم ببینیم به درد توی خوره و خیلی حقیقتا خیلی مخارجشه. سقفش سقف ما تزیین سیم کشی اصلا ناره، برق ناره، هیچ ناره. کار داره. ساختمون کار داره. اگه به درد توی خوره ساختمون هم هسته. اون ساختمون هم هسته؟ ساختمون هم هسته ولی خب فعلا دامش اجاره. اجاره؟ این در روزیه وقت داره. خالیش. ولی مال خونه. در روزیه ورسای باش حالا برای یه خونه دیشان نشونم ببینم. خونه که گفتی نزدیک زمین راضیه اون خونه دور از روستای فاصله داره یکم. درست دونه نسبت به بقیه ساختمون غیر این هم داری. این ساختمون؟ این هم داری. این هم به خاطر که تکمیله. خب همه امکاناتش تکمیله. فقط برای زندگی به درد میخوره. قیمتش نسبت به اونه یکم کمتره ولی خب یه دوروبری یتمن احترام جورش کنم. یتمن خیلیه. 900 تومن الا. خب من ندارم 800 تومن 200 تومن بدهکار ماشینم. یه 100 تومن بعد من زیبام بود که هزینه کنم 500 تومن احترام هزینه کنم. 500 تومن خب میگویه نیتری 400 تومن. یک خازم 400 تومن بذاره. اون طرف هم بنده خدا هم قیمت یک خورده بی مشتری کم گیرشون من گفتم کمش کنیم الان 900 تا نهایتش بهترام. نه 900 تومن نمیتونم. و هم به خاطر که حیات نداره فعلا کمتره. اون 850 به درد می‌خوره. ولی اون خونمونی که آخر دیگه آخر این به خودت میگی دور به روستایه اون برای ما اون مسیح برای تا ساختمون ببینم اون مسیح هست نه میتونی بری در دسته بدر نه خواهم بریم سراغ همون آخرین خونه.
میخوام فرار کنن، میخوام ساختمون بخرم. خب دیگه بالاخره هر یکی شرایطی داره. این شرایط شد جوریه که میخوام برن دور از هیاهو و دعوا بوده. نسبت به جای دیگه قیمتاشون مناسبه. قیمتاش توازن مناسبه نسبت به جای دیگه. هم گاز داره، آب داره، برق داره، همه امکاناتشون دارن. درسته یه خورده جاده ایور چاله چیزه داره. این ساختمون هم هست. یا این هم هست. قیمت اینه چقدر دیگه اون؟ یعنی همون رنج قیمته، چون این محدوده کلا یه رنج قیمته. درست. این محدوده اون خونه که زیر زمین رازیه هن ایبو وصله هم بریم باش. اون خونه نه، چون که یه خورده فاصلش ببین، فاصلش دوره. درست. خب باید باش صحبت بکنم، صاحبش راضیش بکنم. باید راضیش بکنم که بتونیم برداریش، چون که الان با یه قیمتی که جناب عالی گیرت نیا. تا برام ببینم همون ساختمونه که مد نظر منه. نه ساختمون نیست. ببین اون ساختمونم با مسابقت که صاحبش امکاناتش فوله. درست. تمام امکاناتش داره، فرش کرده، سرویساش، کاراش همه کرده، حیاط داره، بیرون دستشوی همون داخل داره، بیرون داره، پارکینگ داره، خیلی اون مزایاش بهستون. خب زاده خیلی خرابه. من خواهم خونه هم میره نیست. من خواهم همین رو. زمستون ایور زادش خیلی خرابه. مسیل سیلابه، مسیل سیلابه. درست. به خاطر همین مشتری کم بیاد. جاده از این برم نیتره بیاد. همین ساختمون که رو به روه همین ساختمونه. اگه به درد بخوره ببریم ببینش. اگه راضیه و من نگو نه، خب من اصلا با راضی صحبت نکردم که خونه خواهم بخرم. خب یه مشتری بنده خدا اینم ما گفتن یه سری ما اومدیم دیدیمش. درست. الان خود ایو امکان داره که بریم داخل حیاط؟ نه باید با صاحبش هماهنگ بکنیم. درست. که صاحبش بیاد نشونه، چون الان شاید داده باش اجاره. تا تماس نگیریم هماهنگ نکنیم. نه هماهنگ نکنیم. نیو داخل حیاط. هماهنگ کرده نیست. حالا این آدرس ها و این خونهایی که درست ما داریم باشه، هر کدومت به دردت میخوره. زمین خواستی هم هست. تا یه لحظه با راضیه صحبت کنم. حتما راضیه در موردش یه چیزای دونستی که راضیه ازش برق برده. خب یه همسایه شونه. درست. الان یه لحظه یه سالی و راضیه بپرسیم با هم. باید ببخشی امروز هم خیلی اذیتت شدیم. کارمونه خوبه شما املاکی ها وقت خوبه. آقا مواظب سگ باش نجیر آقا. نه سلام راضی. خوبی؟ حالت خوبه؟ راضی ای صاحب ساختمونت میشناسی هستن؟ من مشتری بدم. من دقیق میشناسم. اینکه من یه خرید فروش ساختمان زمین انسان خودم میشه دام خودم. یعنی بنده خودم میگه ساختمان زیاد بشه. اون وسط هم میرسه. زیاد هزینه. این ساختمان مناسب‌تر گیرو بردیم همین معرفی کرده. ما صاحبش دقیق میشناسم. از تلفنی یه بار اومد چک کردم رفت تلفنی با ما.
ما پدر بزرگم که اطلاع داری فوت کرد. ممنون. ما یه زمینی داری و ما هم زمینش دیروز رفتم فروختمش. زمین دام یه املاکی فروختم. حالا خواستم یه ساختمونی بخرم. بعد یه استاد آدرس ایری نداره، چند تا ساختمونشون دا. من شهر نترسم بخرم، خیلی بیرونی. نه تو سعی صاحب شد شد. نه نترسیم در داخل اینکه آخه بدون اجازه هم نمیبره داخل ما دیگه همسایه شما حالا آدم خوبی صاحب شد. ملاحظه کنه بیه بنده خودم 4 تا 5 تا 6 تا ساختمون داشت بده خود از اینشون زیاده ساختمون لب داده اصلی بید بده خود واسطش میرسه واسطش میرسه یه ساختمون بیرون از منطقه بویه یا کناره بویه واسطش بهتر است در حدی هر سرش هم چقدر بغداد بود و لاده خوبی هم داره توی چند ماه ابدی فیدبک از اون اصلا نیست آدم خوبیه ما فیلم حدوداً رسه ما زمین پدر بزرگ ما فروختم زمین پدر بزرگ ما فروختم حالا از این هم از یه نظر ما گلم یه بهتره که معامله کنم گم لاغر نزدیکتر بویم از این رو تا مدتی که بچت بخواد دنیا بیایه لاغر اگر مشکلی چی داشته بود بتونی مشکل تا حل کنم مشکلی نیست از اون برنامه مشکلی نیست با هم قبلا کاری کردم سیش اومه همین رو من داشتم سیش کاری کردم اومه زمین معامله کردم ولی خب یه مشکلاتی پیش اومد که بین خونه باشه خب راز یاده تا ما باش تماس بگیر هر موقع تا با هم بیایم از این ساختمون رو ببینیم ممنون باشه باباری ممنون نریم خونه در خدمت دویم نه دست در نکنم دیگه من قول دام کسی یه جایم برم یه بنده خودم زمینش کنم هوا خرابه باش رو محل کنم حالا امشب با صاحبش تماس بگیر با صاحبش هم آهنگ کنم یه ببین اگر به صلاح با ما راه یا باش صحبت بکنم ببینم باش چطور دست در نکنه نقدنه یا نه پولش نقده بهش نقد خب ها باش پولش نقده در حد 400 تا 500 بو نقد حالا اگر یه بیشتر گفت چی؟ اگر بیشتر گفت باید یه تکیتی بدیمش که بعداً پیچه با مشکل باش صحبت کنیم حالا استاد با همون منتظرتم حالا فردا منتظرم هماهنگی با فروشنده کنم در تماس ممنون بفرمایید ممنون
دست در نکنه قربان. بفرمایید. تشکر از بریم لطفتون. عزیز. قربان شما ممنون دستون در نکنه. خداحافظ. یا علی موفق باش سلامت.